کار دست رو مس کار شده. این جنس مثل روش علاقه به مشکی خورده و روش کار شده. همین بیاد کاری کنه. دست رو مس کار شده. این جنس مثل روش علاقه به مشکی خورده و روش کار شده. روش هم مواد خودش حالت سویدی گلدون داره، افسینی داره، بشقاب. اونا کار دست رو مس کار شده. این گلا که میبینی از درخت مس درست. نه تابلوهای دور برابر تابلوها هست تو قابل